اصلا نمیدونم چطوری ازت تشکر کنم پسرم. فقط امر کنید. چای بیار دخترم. چشم. تمنا از کی میخوای بری مدرسه؟ این روزا خیلی دارن برای تسلیت گفتن میان. نمیخوام زنمو تنها باشن. برای همین چند روزی رو مرخصی میگیرم. این تنهایی دیگه شده تقدیرمون. چرا تنها؟ ما هممون کنارتونیم. با یه اشارتون میام خدمتتون. تو اینجا چی کار میکنی؟ سلام علیکم زن داداش؟ داداشت گفته اینجوری صدام کنی؟ داداش از خونه بیرونم کرده، بعد این داره میگه زن داداش. تالان این چرت و پرتا چیه میگی؟ بسه، پاشو از اینجا برو بیرون، دیگه هم نبینمت. چرا مزخرف میگی؟ من مزخرف نمیگم. داداش این برنامه رو شروع کرده، دیگه چرا اینجا نشسته ها؟ تو هنوز عروسشونی آبجی تالان؟ بفرما، تو هم که اینجا یادم رفته بود که جاریمی. مامان یه لحظه بیا. الان میام دخترم. پسرم حرفای اینو به دل نگیر. مغزش کار نمیکنه. الان میام. پاشو بلند شو برو دیگه. اصغر تو جایی نمیری. حرفتو پس بگیر وگرنه چی کار میکنی ها؟ ای بابا برو دیگه. اصغر وایسا. اصغر خواهش میکنم. دخترم گرسنه از خونه بره خوب نیست. ببین یه چیزی حتما هست. نه مامان هیچی نداری، من خودم دیدم. همه ای کارا رو بابات میکرد. من از هیچی خبر ندارم. مامان میگم چایمونم داره تموم میشه، باید کلی خاروبار بگیریم. باشه یه کاری بکن. الان برو به بچه‌های کوچه بگو یه چیزی بگیرن. بعدم خدا بزرگه درست میشه. نمیتونی خانوادتم حفظ کنی؟ تو داری از کی انتقام میگیری؟ اون بابای بیچارتم که کشتی. میدونم از چی میسوزی. میدونی؟ همین الان یه چیزی رو فهمیدم. این خوابایی که دیدی همش تو مشت منه. اینجا مشتمو باز کنم اونجا تو خوردی زمین. او خدایا اینو اصلا نمیدونستی نه؟ که آشیانت روی شاخه‌ای که من میخوام ببرمش. چقدر کیف میده. تو دیوونه شدی. دیوونه. آره عاقلا که خبر ندارن دیوونگی چه عالمی داره. دیوونه بقیه هم دیوونه میکنه. از هر کجاست؟ اون رفت. برای همیشه رفت. قول میدم بهتون. سلام خان داداش. علیک السلام. حنا کجاست؟ خونه سلما. میخواستم با خودم بیارمش ولی آروم نمیشد. خان داداش آخه تا که این برنامه هستش خان داداش؟ شما خیلی وقت ناراحتی فکر میکردم کم کم آروم میشی. اصلا نمیفهمم چت شده. آخه اینطوری که عصبانیتت فروکش نمیکنه خان داداش. برای این آروم نمیشم.
آخه داداش بعد جوری مصیبت میشه. اثر الان سرم شلوغه، یه حرف دیگه بزنیم. حق داری، کاملا حق داری عصبانی باشی. اصلا هم نمیدونی عصبانیتت کی تموم میشه. فقط میخواستم بگم میخوام برای خانواده استاد خار و بار بگیرم. تو چرا؟ چون شما به خاطر عصبانیتت یاد رفته بود این وظیفه رو به عهده گرفتی. راستشو بخواین تو خونه استاد هیچی نیست خوانده باش. ای خدا، آخه چجوری فراموش کردم. باشه صبح برو. صبح اول وقت این کارو بکن باشه. نه نیازی نیست. حله.